بهترین کودکی، یعنی بچگی تو کوچه بازی کردن تا ظهر بازی کردن، ظهر با کتک خوابوندنمون، اینا رو بچهای دهه 60 چشیدن. مثلا شما نمیدونید چی هست دنیای رنگی خلوت دوست داشتنی، خانواده بدون موبایل، پدر مادرایی که از ساعت 2-3 با هم هستیم، شام با هم خوردن، نهار با هم خوردن، دوره سفره با هم خوردن، همه چی مزه داشت تو دهه بچگی ما، تو نوجوانی ما. میوه ها مزه میوه میداد، غذاها مزه غذا میداد، رنگا رنگ بود، همه چی. ببخشید اینو میگم، الان من گاهن خیلی ببخشید، ولی گاهن حتی من پدر مادرهای این نسل رو میگم وای خدا، این مثلا این مدل مادری یا این مدل پدری. خب دهه 60 کیف کردیم، استخرای سربازی که میپریدیم توش با شادی و سرویس های مدرسه‌ای که اگر بود اتوبوس، اصلا سرویس چیه، مسیرش اصلا نسل جدید نمیدونن مسیر مدرسه یعنی چی. بوی بازی های راه مدرسه اصلا نمیدونن یعنی چی. بازی های راه مدرسه اصلا یعنی چی، کردنش تو سرویس، باز تو سرویس انداختنش تو مدرسه، بچه رو دوباره کنسف شده میارن در خونه تحویلش میدن، نمیفهمه یعنی چی. عیدو متوجه نیست. ما 2 بار 3 بار 4 بار اگر حالا با توجه بخون لباس خریدن، لباس نو، بوی لباس نو، بوی کتاب نو، بوی نوعیا رو اصلا این نسل متوجه نیستن. یکی از چیزایی که از دست دادن بوی نوعی رو ندارن. ما داشتیم، من عاشق این بودم که اون اول دوم سوم که کتابامونو می آوردن، بعضی وقتا هم مثلا کسری داشت یه دونشتم اینو با اول باز کنم، توی روی جلد یک کتاب 41 سالگی نوشتم کتاب را باز کن، بو کن، لبخندت رو دوست دارم. هنوزم من کتاب بو میکنم بی اختیار لبخند میزنم. اینا رو ندارن، اینا رو ندارن.